بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. امروز سفری میکنیم به یک معجزه خیلی عمیق و قابل توجه قرآن. آنچه از معجزات در قرآن بحث میشه یکی از معجزات خیلی مهم و مورد نظر در قرآن همون معجزه ترتیبی قرآن هست. یعنی آیات قرآن چنان با هم ترتیب شده که اولین بار حافظ عثمان که قرآن را 106 بار در طول عمرش نوشت، اون بالاخره به این نتیجه رسید که ما برای نوشتن سطرهای قرآن از کوچکترین سوره و برای نوشتن صفحات از بزرگترین آیه استفاده میکنیم و این یک ترتیب قشنگی به قرآن داده که شما هر صفحه ای از قرآن را میبینین که با یک آیه آغاز میشه و با یک آیه ختم میشه و هیچ کتابی در دنیا به این شکل نیست. حالا یکی از اون معجزاتی که بیشتر چشم ما را به خود جلب کرد در صفحه 73 قرآن هست، همان آیات 175 سوره آل عمران و بعد الی آیه 180. اگر به این صفحه شما توجه بکنین میبینین که صفحه از آیه آغاز شده بس که همون آیه فضل و نعمت الله متعال هست و یک آیه در مورد این صحبت میکنه، بلافاصله میره به آیه 175 که تمام تکنیک های شیطان و ارتباط شیطان با کفار و این که کفار چگونه به زندگی دنیا خوشحال هستن و این که چرا الله متعال کفار مهلت میده و حقیقت پشت پرده این مسئله چه هست و چرا بعضا مسلمان ها ناامید میشن و از خود میپرسن که چرا ما اینقدر امکانات نداریم که کفار دارند. تمام این مسائل را الله متعال مرحله و مرحله بسیار به قشنگی و زیبایی بحث می کند که مهمترین چیزی که ما میتونیم از اینجا پیدا بکنیم همون سیاست‌های غیر مسلمانان و سیاست‌های شیطان هست که چگونه شیطان میتونه انسان‌ها رو گمراه بکنه و از چه رازهایی استفاده میکنه و ما در مقابلش چه کار باید بکنیم. اولین آیه همان آیه 175 هست. در آیه 175 الله متعال ببینین موضوع را بسیار به زیبایی آغاز میکنه که انما ذالکم الشیطان، جز این نیست که این شیطان هست، یخوف اولیاءه، که میترساند دوستانش را، فلا تخافوهم، پس از شیطان مترسید، و خافونی، و از من بترسید، ان کنتم مؤمنین، اگر شما هستید مؤمنان واقعی. شیطان اولین تکنیکی که برای گمراه کردن انسان‌ها استفاده میکنه و میتونه انسان‌ها را گمراه بکنه همان تکنیک ترسانیدن هست و هر کسی که از شیطان پیروی بکنه، هر کسی که دوست شیطان باشه و شیطان ارتباط داشته باشه، شیطان او را میترسانه، با ایجاد وهم و ترس در دل از او باعث میشه که او شکست تجربه بکنه. حالا این شکستی که از شیطان انسان میخوره در حقیقت ببینیم که انسان را به کجا میرسانه. در آیه 176 الله متعال میفرماید ولا یحزنک، و اندوهگین نگردانند تو را، الذین، کسانی که یسارعون فی الکفر، میشتابند به کفر. حالا آنچه نقطه پیروزی یک انسان هست چه است؟ این هست که اگر شیطان آمد او را ترساند، انسان از ایجاد وهم و ترس شیطان در قلب اندوهگین نشه. و همچنان اگر در جای شما دیدین که کفار یا یک انسانی که از دین خارج میشه بسیار به سرعت به سوی کفر و بدبختی و یا تعداد زیاد انسانها به سوی کفر دیدین که رجوع میکنن، از این هم اندوهگین نشین. این سخنی هست که الله متعال و پیامبر صلی الله علیه و سلم دستور میده و ما هم از این باید پیروی بکنیم. نباید ما را چیزی در زندگی غمگین بسازه،
چون غمگین شدن و اندوهگین شدن باعث ایجاد استرس میشه و ایجاد استرس و استرس در قلب راهی است برای خانه‌سازی شیطان و شیطان خانه خود را در وجود انسان میتونه با این روش درست بکنه. حالا بحثی که خیلی مهم هست، الله متعال میفرماید انهم همان آنان لا یضر الله هرگز زیان نرسانند الله را شیئا چیزی. دیدین که شیطان از کجا آمد؟ شیطان از ترس با دوستانش وارد شد، ولی الله متعال میگه که شما باید به خاطر مقابله با شیطان اندوهگین نشین. انهم هر آینه ایشان لا یضر الله شیئا چیزی به الله متعال ضرر رسانیده نمیتونند. خب یرید الله ارادت میکند الله متعال الا یجعل قرار ندهد لهم برای اینا آنان حظا بهره‌ای یا مفادی فی الاخره در آخرت. چرا شیطان اینقدر مهلت پیدا کرده و چرا میتونه از نزد الله متعال این فرصت را دریافت بکنه و چرا اصلا برای کفار اینقدر فرصت میده که ظلم بکنن، چواحی در زمین بکنن؟ برای اینکه الله متعال میفرماید که ما میخواهیم که اونها در دنیا به آنچه خواستند برسند. اونها چون دنیا خواندن و دنیا خواستند دنیا و از آخرت برای اونها بهره‌ای نیست و میگذاریم دستشان را باز، هر چیزی که در دنیا میخواهند به اون برسند. ولهم عذاب عظیم و برای آنان عذاب بزرگ است. ببینید چونین شد معجزه ترتیب قرآن، این که شیطان آمد ایجاد ترس کرد در وجود انسانها و انسانی موفق میشه که الله متعال در آیه 176 بلا فاصله گفت که شما نباید بترسید. اگر ترسیدید شکست میخورید، نباید بترسید، ترس برای شما جا ندارد. حالا در آیه 177 ببینید دوباره میره به طرف کسانی که از شیطان پیروی کردند، انسانهایی که از شیطان پیروی کردند. الله متعال میفرماید ان الذين همون کسانی که اشتروا خریدند الکفر کفر را بالایمان با بهای ایمان یا در مقابل ایمان. یک تعداد انسانها کسانی هستند که کفر را میخرند و شیطان چنان اونها را مدیریت میکنه که اونها کفر را خریداری میکنند با بهای ایمان. از ایجاد چه؟ از ایجاد ترس. ترس در دلشان ایجاد میکنه که اگر شما ایمان داشته باشید چنان میشه، اگر شما ایمان داشته باشید کشته میشید، اگر شما ایمان داشته باشید ضعیف میشید، اگر شما ایمان داشته باشید باعث میشه ضرر بکنید. چون این شیطان اونها را مجبور میکنه که کفر را به بهای ایمان خریداری بکنند و ایمان خود را بفروشند. وقتی اونها ایمان خود را فروختند، الله متعال میفرماید لا یضر الله شیئا، هیچ چیز و هرگز به الله متعال اینا ضرر رسانده نمیتونن با فروختن ایمان و خرید کفر. تجارت واقعی در درون انسان همان تجارتی است که بین ایمان و کفر صورت میگیره. ما وارد یک تجارت هستیم از زمانی که تولد میشیم که تجارت میان خوبی ها و بدی ها هست، تجارت میان ایمان و کفر هست. ولهم عذاب علیم و برای آنان عذاب دردناک هست. برای کسانی که ایمان را فروختند و کفر را خریدند عذاب دردناک الهی برایشان انتظار میکشد. حالا انسان هایی که چنین کردند، ایمان را فروختند و کفر را خریدند، الله متعال برایشان چه کار میکنه؟ مهلت ها را افزایش میده و زیاد میکنه. بدان میفرد ولا یحسبن الذین کفروا، و شما میگه مپنداری کسانی را که کفر کردند، انما نملی که آنچه مهلت میدهیم لهم برای ایشان خیرون بهتر است لانفسهم برای نفس هایشان.
مپندارید آنان را که مهلت میدهیم که اون مهلت خیلی بهتر است برای نفسهایشان. برایشان مهلت میتیم کفر بکنن، برایشان مهلت میتیم که ظلم بکنن، برایشان تکنولوژی میتیم، برایشان علم میتیم، هر چی از خدا بخواهند، چون قانون خدا بر قانون خواستن استواره، هر کی بخواه برایش میچن و برای اونها چون مهلت میخوان مهلت میتیم. مپندارید کی برایشان بهتر است. انما نملی لهم، جز این نیست که ما مهلت میدهیم آنان را لیزدادوا اثما، تا این که بیفزاییم برای ایشان گناه را، ولهم عذاب مهین، و برای ایشان عذاب خار کننده است. تا به حال چند مسئله شد. اول ای که غمگین میسازد شیطان شما را و از غم باعث میشه که شما، از ترس باعث میشه که شما کفر بکنید و انسانها از ترسی که در قلبشان ایجاد میشه وارد کفر میشن و از کفر به عذاب عظیم میرسن که در آیه 176 گفت. بعد در تجارتی میان ایمان و کفر، ایمان را میفروشند، کفر را میخرند که عذاب علیم برشان داده میشه، عذاب دهشتناک. و در آیه 176 گفت مهلت برشان داده میشه تا افزایش پیدا بکنه این آرزوها و کارهایشان و کفرشان، که باعث چی میشه؟ عذاب مهین، عذاب بسیار بسیار خار کننده. دیدین این آیات رو چگونه الله متعال کنار هم چنده و چگونه مسئله را بیان کرد که از یک ترس ایجاد میشه و بالاخره میرسه به جایی که اینها گناهشان افزایش پیدا میکنن و شامل عذاب خار کننده میشه. حالا الله متعال میفرماید ما کان الله، بر آن نیست الله لیذر المؤمنین که واگذارد مؤمنان را، علی ما انتم، بر آنچه شما هستید، علیه بر آن، حتی یمیز الخبیث، تا آن که جدا کند ناپاک را من الطیب از پاک، و ما کان الله، و بر آن نیست الله لیطلعکم که آگاه سازد شما را علی الغیب، بر غیب، ولکن الله یجتبی من رسوله، بلکه الله برمیگزیند از فرستادگانش من یشاء، هر کی را که بخواهد. فآمنوا بالله، پس اگر میخواهید موفق شوید ایمان بیارید به الله و رسولش، و این تؤمنوا، و اگر ایمان آوردید، و تتقوا، و تقوا و پرهیزگاری رسیدید، فلکم اجر عظیم، برای شما اجر بسیار بسیار بزرگ است. گفت عذاب عظیم، عذاب علیم، عذاب مهین، 3 تا عذاب را گفت برای اونها. حالا در آیه 179 آمد بالای اجر عظیم، اما کسانی که تونستن مبارزه بکنن، ایمان بیاورن و تقوا پیشه بکنن، برایشان اجر عظیم است. ولا یحسبن الذین یبخلون، و مپندارند آنان که بخل ورزیدند به ما آتاهم الله، با آنچه داد ایشان را الله متعال، من فضله، از فضل خیش، هو خیر لهم، کن بهتر است برایشان. مپندارید ای کسانی که بخل کردید، مپندارید آنچه را که الله متعال از فضل خیش بر شما داده، این خیلی بر شما بهتر است. بل هو شر لهم، بلکه آن شر است برای شما. بخل یک نیروی هست داخل بدن انسان، اینقدر این نیرو منفی هست، اینقدر این انرژی بخل در وجود انسان منفی هست که حتی چیزی که در زندگی انسان بهتر باشه اون رو به بد تبدیل میکنه، مثبت رو منفی میکنه. الله متعال از فضل و رحمت خود به یک انسان چیزی میچه، بعد اون انسان بخل میکنه. بخل قلب را تنگ میکنه، قلب انسان را بخل تنگ میکنه و انسان بخیل مثل انسان کور هست که نمیتونه خدا را ببینه، نمیتونه حقیقت را ببینه. انسان بخیل مثل انسانی است که قلبش بسته هست و دریچه های قلبش برای رحمت الهی باز نمیشه.
بخل انسان را زبون و ذلیل و خوار می سازد. نباید انسان بخیل باشه. الله متعال به کسانی که بخل می‌ورزن یک نعمتی به شما داد و شما بخل می‌ورزید، میگید این نعمت خاص بر من باشه. یا به فلانی یک نعمتی داده شما بخل می‌ورزید، میگید اون نعمت را کاش از اون بگیره الله بر من بچه. این باعث میشه قلب شما تنگ بشه و دریچه‌های قلبتون بروی رحمت الهی بسته شود و این میتونه بیشترین زیان و ضرر را در زندگی برای شما برسانه. و این در حالی که شما فکر میکنید خیر است براتون آنچه از سبب بخل به دست آورده اید، ولی آنچه از سبب بخل به دست میآورد انسان اون شر است. چون شاید ظاهرا چه چیزی را به دست آورده باشی، ولی در مقابلش اون وسعت قلبی و اون ایمان واقعی را به خطر انداختی، قلب را کثیف ساختی. متوجه باشیم قلب های ما با چه کثیف میشه. بل هو شر لهم، اون شر هست برای ایشان. سیطوقون، هر آینه زود طوق می شود این در گردنشان ما بخیلو آنچه را بخل ورزیدند به به آن یوم القیامت، روز قیامت. سبحان الله، اگر شما در مقابل چیزی و در مقابل دارایی با یک انسانی بخل ورزیده باشین، او را اول اگر به دست بیارین، اون خیر نیست بر شما، اون شر است بر شما. طرف یک پول داره، طرف ثروت داره، خدای از او بگیر به ما بدی. شاید تو فردا به دست بیاری، ولی او آتشی است که به دست آوردی و ثروت و انسانیت و ایمانت را داخل قلبت آتش میزنه. دوم، دریچه های رحمت الهی را به سوی قلبت میبنده. سوم، چرا نمیمانه که وسعت قلبی داشته باشی و رشد پیشرفت و ایمانی داشته باشی. و از همه اینها بدتر این که آنچه انسان در اثر بخل به دست میاره مثل طوقی است بر گردنش که اون جنس طوق میشه به گردنش و روز قیامت با اون به محضر الله متعال حشر میشه. خیلی خطرناک هست این بخل. هرگز و هرگز صفت بخل نداشته باشین. یک چیزی یک انسان داره و تو آرزو داری ای کاش من همچنین می‌داشتم. این بخل نیست. بخل شکستن دیگران و آباد کردن خود هست. طرف را تخریب میکنه. تا ما حتی در بین علما چنین وجود داره، حتی در بین دانشمندا، حتی در بین بهترین انسانها و انسانهای خیلی فهمیده. یک مرضی است که قلب خیلی انسانها را امروز فرا گرفته و احاطه کرده. در محل کار بخل داره با همکار خود، در محل علم بخل داره با کسی که علم داره. چرا اون بیشتر از ما داره؟ باید از اون گرفته شود. هر کاری میکنه که اون تخریب شود. تخریب دیگران آبادی خود نیست، تخریب دیگران آتش زدن به خود هست و اون طوقی میشه به گردن انسان. ما بخلوا به یوم القیامت، آنچه را که بخل ورزیدند به آن روز قیامت. ولله میراث السماوات والارض، از خدا بخواهید، مستقیم از خود خدا بخواهید که برای الله متعال میراث تمام آسمان ها و زمین هست. الله بما تعملون خبیر، و خدا با آنچه میکنید آگاه هست. یکی از خطرناکترین گام ها و راه های شیطان بعد از ایجاد ترس و ایجاد آرزوهای باطل
و اون خرید و فروش کفر و ایمان ایجاد بخل در قلب انسان ها هست که با ایجاد روش های بخیلانه و بخل در قلب انسان را میتونه شکست بده. این معجزه این آیات بود که چقدر زیبا الله متعال از فضل و رحمت خود آغاز کرد. گفت الله متعال فضلش عظیم و بزرگ هست و در اخیرم الله متعال در آیه 179 گفت الله متعال اجر عظیم داره والله بما تعملون خیر و الله با آنچه شما میکنید خبردار هست. و در 3 آیه وسطش عذاب عظیم، عذاب علیم، عذاب مهین، عذاب بزرگ، عذاب دردناک و عذاب خارکننده را الله متعال بس کرد. لقد سمع الله، به تحقیق شنید خدا، قول الذین، سخن کسانی را که قالوا گفتند ان الله فقیر، هر آینه خدا فقیر هست و نحن اغنیاء و ما غنی و توانگر هستیم. به تمسخر بعضی انسان ها چونی میگن سرک و چابو زود باشد که بفرماییم تا بنویسند ما قالوا آنچه را گفتند و قتلهم الانبیاء و بنویسند کشتن پیامبران را بغیر حق بناحق و نقول و بگوییم ذوقوا بچشید عذاب الحریق، عذاب سوزنده را. الله را فقیر میگن و خود را غنی و پیامبران را میکشن. ذالک این بما قدمت ایدیکم، بدل آن هست و سبب آن هست که پیش فرستاده هست دستهای شما و ان الله و هر آینه خدا لیس نیست به ظلام للعبید، ظلم کننده برای بندگان نیست. الله ظلم نمی کنه برای بندگان خودشون چیزی که انجام دادین رو میبینین دیگه. الذين قالوا، ان کسانی که گفتند ان الله عهد الینا، هر آینه خدا عهد کرده به سوی ما الا نؤمن، که ایمان نیاریم لرسول، به هیچ پیامبری حتی یأتینا، تا آن که بیارد به ما بقربان، قربانی که تأکله النار، بخورد آن را آتش. از بعضی از پیامبران در حقیقت این موجه صادر شد که امتشان چیزی را به نام خدا قربانی یا نظر می‌کرد، آتش از آسمان فرود آمده آن را می‌خورد و این علامت اجابت بود. چنانچه در انجیل موجود هست این واقعا در باب حضرت سلیمان. بگنن یهود بهانه کردن که حکم که با ما چنین حکم باشه تا از کسی این معجزه را نبینیم به او ایمان نمی آوریم. معجزه‌ای که ما یک چیز را قربانی میکنیم یک آتش از آسمان بگیره بخوره. قل بگو قد جاءکم، به تحقیق آوردند به شما رسولان پیامبران من قبلی پیش از من بالبینات نشانی ها و بالذی و آن نشانی که قلتم گفتید فلما قتلتموهم، پس چرا کشتید ایشان را؟ واقعا چرا وقتی از پیامبران نشانی خواستین و پیامبران برایتون نشانی و معجزه آوردید چرا اونها را کشتید؟ این کنتم صادقین، اگر شما راستگوی هستین. فإن کذبوک، پس اگر تکذیب کردن تو را، فقط کذب، پس به تحقیق تکذیب شده رسولان پیامبران من قبل که پیش از تو، جاءو کاوردن بالبینات نشانه ها و زبر و صحیفه ها و کتاب منی و کتاب روشن. ای پیامبر اگر چرا تکذیب کردن؟ فقط کذب الرسل من قبل، پیامبران پیش از تو هم تکذیب شد. کاوردن بالبینات نشانه های واضح و زبر و صحیفه ها و کتاب منی و کتاب روشن چون تورات انجیل اینها. کل نفس ذائقة الموت، هر انسانی چشنده مرگ هست. مرگ اون چیزی نیست که انسان را بیایه بخوره و انسان تمام شود، بلکه مرگ مثال یک ذائقه‌ای میمونه که انسان را میچشه و تحولی هست. مرگ از یک دنیای کوچا به سوی یک دنیای بزرگ و طولانی که در انتظار انسان هست و اون دنیا دنیای واقعی هست و این دنیا دنیای کوتاه و مجازی هست و ما باید برای آزمون الهی به عنوان مرگ و برای تحول الهی به عنوان مرگ آماده بشیم و اون ذائقه واقعی مرگ را بچشیم و تمام تجربیاتی که از مرگ نیاز هست کسب بکنیم. مرگ خیلی چیزها را میتونه برای ما یاد بچه و ما را آماده میکنه برای دیدار الهی، آماده میکنه برای ورود به بهشت و زیبایی هایی که در انتظار انسان هست.
از مرگ با آغوش باز استقبال بکنیم. فکر نکنیم که مرگ یعنی ما را تمام میکنه و خیلی بترسیم، بلکه هر لحظه تلاش بکنیم برای مرگ آماده بشیم. برای مرگ آماده بشیم. مرگ آمادگی میخواهد. مرگ تحولی هست که انسان را از یک موجودی که جاوید نیست تبدیل میکنه به جاویدانگی. دست کم نگیریم. دوست داشته باشیم مرگ را، ولی خود را برای مرگ آماده بسازیم و استقبال واقعی بکنیم از مرگ. روزی که مرگ سراغ ما دیگه فرصتی نیست، باید آماده باشیم و این ذائقه را بچشیم. انسان مرگ را میخوره، مرگ انسان را خورده نمیتونه. به عنوان یک ذائقه انسان مرگ را میچشه و تبدیل میشه به اون موجود واقعی که الله متعال توصیف کرده به عنوان یک موجود جاویدان. و این نما و جز این نیست که توفون اجورکم، تمام داده می شود اعمال شما یوم القیامه، روز قیامه. فمن زحزح، پس هر که دور داشته شد، عن النار، از دوزخ. مرگ فاصله هست بین انسان و دوزخ یا بین انسان و جنت. و ادخل الجنه، و داخل شد جنت را، فقط فاز و تحقیق و کامیاب شده و به آنچه مراد واقعی بود رسیده. آماده باشیم برای روزی که مرگ را بچشیم و این چشش ما را بتونه به بهشت وصل بکنه، به دیدار الله متعال برسانه. نه که این چشش ما را به جهنم و به آتش بکشانه. خیلی متوجه باشیم. و من حیات دنیا، و زندگانی دنیا نیست الا متاع غرور، مگر متاعی بسیار بسیار اندک در مقابل آخرت. دنیا در مقابل آخرت، فکر بکنید یک دانه ریگی هست در یک صحرای بزرگ. خیلی کوچک هست دنیا در مقابل آخرت. دنیا رو درست زندگی بکنیم، مرگ رو درست سپری بکنیم تا بتونیم به اون بهشت واقعی برسیم. لتبلون فی اموالکم، حالا دنیا رو با چی میتونین شما بسازین؟ معجزه قرآن در این هست که انسان را به اون جاویدانگی میتونه برسانه و فرمول جاویدانگی که واقعا نیاز هست به انسان میته. شما این کارها را بکنید، این فرمول استفاده بکنید به جاویدانگی واقعی که همان بهشت الهی است و تمام نعمات میتونید برسید. حالا چه کار بکنید؟ فرمول چی است؟ لتبلون فی اموالکم و انفسکم، آزمایش شما با مالهایتان و نفسهایتان هست. از نفس و جسم و روحتان درست استفاده بکنین، از مالهایتان به زیبایی و درست استفاده بکنین. ولتسمعن، و میشنوید، من الذین، از آنانی که اوتوا کتاب داده شده به ایشان کتاب، من قبلکم، پیش از شما، و من الذین، و از کسانی که اشرکوا، شرک آوردند، اذًا کثیرا، بدگویی و اذیت بسیار بسیار. ای مؤمنان، از طرف مشرکان و اهل کتاب اذیت میشوید، برای شما ضرر میرسه، با شما مقابله و مجادله میکنن، با شما میجنگن، با شما دشنام میچن. اما شما چیکار بکنین؟ اخلاق قرآن رو ببینین، معجزه واقعی قرآن رو ببینین که قلب انسان رو زیبا میکنه. و این تصبروا، در مقابلشان اگر صبر بکنید، و تتقوا، و پرهیزگاری بکنید در مقابل اذیت‌ها و آزاری که برای شما میرسد، فإن، پس جز این نیست که ذالک، این من عزم الامور، از کارهای بسیار بسیار بزرگ هست، از مقصدهای بسیار بسیار عالی هست و از همت و شجاعت بلند شما هست. قرآن به صبر توصیه میکنه، به تقوا و پاکیزگی در مقابل مشرکان و اذیت‌های اونها و اهل کتاب. و اذ اخذ الله میثاق الذین، و یاد کن زمان را گرفت خدا میثاق آنان را که اوتوا کتاب، صاحب کتاب هست، لتبیننه، که هر آینه بیان کنید، للناس، به مردم، ولا تکتمونه، و پنهان مکنید آن را. آنچه از حق به کتاب شما آمده پنهان نکنید، به مردم اعلان کنید. فنبذوه من وراء
فنبذوه وراء ظهورهم، پس انداختند حقیقت و کتابهای خود را با پشت خود و اشتروا و خریدند به به آن ثمن قلیلا، بهای اندک را. بخاطر به دست آوردن پول، ثروت و شهرت کتاب خود را اهل کتاب به عقب انداختند. فبئس ما یشترون، پس الله چه بد هست میگه آنچه را که اونها به دست میارن. ولا تحسبن الذين يفرحون، و مپندار کسانی را که شاد میشوند به ما اچو به آنچه کردند، با چنین کارهایی کردن شادم میشوند. و یحبون، و دوست میدانند ان یحمدوا، که ستایش کرده شوند به ما لم یفعلوا، با آنچه که نکردند. چقدر دوست دارند دیگه بعضی انسان ها که ما ستایش شویم و ما را بزرگ بشمارند و ما را بالا بنشانند. فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب، مپندار ایشان را در خلاصی از عذاب. یا اهل کتاب و یا مشرکانی که به پیروزی رسیدن و موفقیت رسیدن و فکر کردن ما با عزت شدیم و همه اونها را ستایش کردن. فکر نکنین این عزت های دنیا، فکر نکنین پول ثروت دنیا، فکر نکنین این مشهوریت های بی جای دنیا شما را از عذاب خلاص میکنه. فلا تحسبنهم، پس مپندار ایشان را به مفازة من العذاب، به خلاص شدگان از عذاب، خلاص نشدن از عذاب الهی. ولهم عذاب علیم، و مر ایشان راست عذاب بسیار بسیار دردناک. عذاب دردناک انتظار اونها را میکشه. مردم ستایششان میکنه و فکر میکنه خیلی موفق شدن، در حالی که عذاب در انتظارشان هست. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین، الحمد لله.